به نام خدا. سلام، محمد الدلی هستم. به کانال ما خوش اومدید. خب اومدیم با آموزش درست کردن روبیک به روش تزیینی. خب برای درست کردن روبیک تزیینی شما اول باید فرمولا رو بلد باشید. برای یادگیری فرمول ویدیو آموزش حل مکعب روبیک 3x3 به روش مبتدی تو کانالم گذاشتم، میتونید ببینید و یاد بگیرید. خب بریم سراغ کار. خب اسم این شکل تابلو شطرنجی که به صورت شطرنجی درست شده. اصلا فرمول نداری نکردش، فقط تنها کاری میگم هر کاری میگم انجام بدید. میبینید که درست شده. شطرنجی به صورت شطرنجی درست شده. این شکل است. این شکل اسم نداره، من اسمش رو نمیدونم. اگه اسمش میدونید تو کانال هم بنویسید. اینجاش پلاسه، اینجاش هم پلاسه، اینجاش هم به این شکل درست میشه. بریم سراغ فرمول. R پریم L پریم U دو F دو D دو F دو R L B دو U دو B دو و U دو. می‌بینی که به این شکل درست شد. شکل بعدی این است که بهش سیم هم میگن. اون نمیدونم چرا ولی اسمش سیمه که به اینجا میاد، بعد دوره میاد اینجا، دوره میاد اینجا. اینجا سطح یک شکل، سطح سه. خب R L F B R L F B R L F B R2 B2 L2 R2 B2 L2. میبینی که همون شکل سیم درست شد. خب شکل بعدی اسمش تخت نرده، در مکعب بهش میگن. نمیدونم بهش میگن تخت نرد در مکعب. بریم سراغ فرمول. B D F prime B prime D L دو U L U prime B D prime R B prime B ببخشید B R D prime R L prime F U دو D. می‌بینید که درست شده. این طرفش هم درست میشه. بسیار زیبا. شکل بعدیش مثبت منفیه. اینجا مثبته، اینجا منفی، مثبت منفی و اینجا هم سطح یک شکل. بریم سراغ فرمول. خب این ویدیو کار نداره، این فرمولش یکم آسونه. U2 R2 L2 U2 R2 و L2 مثبت منفی و در سطح. این شکل بهش الگوی مارپیچ میگم. به صورت اینجوریه و اینجا اینجوریه. بریم سراغ فرمول. L پریم B پریم D U R U پریم R پریم D دو R دو D L D پریم L پریم R پریم F U. میبینید که به این صورت درست شده. خب شکل بعدی بهش نوارای عمودی میگن که به صورت عمودی درست شده و اینجا سطحش هم یک درست. بریم سراغ فرمول. F U F R L2 B D prime R D2 L D prime B R R L F U F.
اینه که به این شکل درست شد. خب شکل بعدی بهش صلیب میگن که هر طرفش یه پلاس تشکیل داده. خیلی قشنگ، ما عاشق این پترنشم. بریم سراغ فرمول. R دو L پریم D F دو R پریم D پریم R پریم L U پریم D R D B دو R پریم U D دو. می‌بینیم که زیبا درست شد. شکل بعدی بهش مکعب در مکعب میگم. این مکعب ما منم یا مکعب توی مکعب دیگه. بریم سراغ فرمول. F L F U پریم R U F 2 L 2 U پریم L پریم B Z پریم Z پریم L 2 و در نهایت U که میبینیم که این روبیک مکعب در مکعب درست شد. شکل بعدی بهش 6 نقطه میگن یا همون جابجایی مرکزها که اونه که مرکزها جابجا شده. خب این فرمول نداره، بعد هر جوری که من انجام بدم شما انجام بدید. بعد درست میشه. خب شکل بعدی بهش گردباد میگن. پترنش خیلی قشنگه. بریم سراغ فرمول. F R پریم U L F پریم L پریم F U پریم R U L پریم U پریم L F پریم. می‌بینیم که به صورت گردباد درست شده. خب شکل بعدی H هست. یکی این طرف یکی این طرف، بقیه حالت عادیه. یکی این یکی این. بریم سراغ فرمول. M این وسط U دو M U دو. می‌بینیم که H رو درست شد. خب دوستان، آموزش درست کردن روبیک به روش تزیینی هم تموم شد. به پایان این بخش رسیدیم. یادتون نره کانال من رو دنبال کنید، لایک و کامنت فراموش نشه. اگه سوالی چیزی داشتید تو کامنت بگید، حتما به کامنتاتون جواب میدم. دوستتون دارم. خدا نگهدار. خب شکل بعدی بهش نوارهای عمودی میگن که به این صورت. ریدم ویدیو رو.